نظر خواستن خیلی مهمه. وقتی که شما نظر یک نفر رو در رابطه‌ای که باش هستید راجع به کاری که میخواید انجام بدید بپرسید، احساس اهمیت رو به اون آدم القا میکنید. میگی تو برای من مهم هستی، اون نظر تو در کاری که میخوام انجام بدم از اهمیت بالایی برخورداره و اون احساس غرور رو در پارتنر شما به وجود میاره و احساس میکنه که اثر موثری در زندگی شما داره، نقش پررنگی داره و طبیعتاً نظر شما براش مهم هست. خب وقتی که این احترامات و این کارهای ریز رو انجام بدید، همیشه اون ارتباط دائما در گفتگوه، در تکاپوه، در جنبشه. هیچ وقت ساکن نمیشه، راکد نمیشه که بخواد یواش یواش به یک مردابی تبدیل بشه تا تمام اون آرزوها و احساساتتون در اون مرداب فرو بره و از بین بره. به نام خدا با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی، میزبان همیشگی شما در کانال سیاه سفید خاکستری. ما هر یک شب در میون به صورت منظم رأس ساعت 9 شب ویدیوها رو برای شما بارگذاری میکنیم. امیدوار هستم که ما رو همچنان پیگیری و دنبال بکنید و ویدیوهای قبلی رو هم حتما دیده باشید. از همراهی همیشگیتون سپاسگزارم. دوست عزیزی در تلگرام به من پیام دادن و در رابطه با سردی رابطه و اینکه دوباره چجوری میتونن رابطهشون رو گرم بکنن از من سوال پرسیدن. تا حدودی خدمت ایشون اونجا جواب دادم، اما دیدم سوال بسیار خوبیه که ممکنه خیلی از آدم‌ها در روابطشون دچار سردی شده باشن، ولی خب از اونجایی که رابطه براشون مهمه، شخص مقابلشون رو دوست دارن و دوست ندارن که اون شیرازه ارتباط و زندگیشون از هم بپاشه، ترجیح دادم که این موضوع رو هم با شما در میون بگذارم. خب وقتی که یک رابطه سرد میشه چندین دلیل و المان مشخص داره. اولین که مدت زمان رابطه مهمه. یعنی آدم‌ها در ابتدای یک رابطه که قرار میگیرن سعی میکنن از اون شور و هیجانی که دارن بیشترین بهره برداری رو بکنن، بیشترین لذت رو ببرن و به سمت همدیگه کشش و گرایش بسیار زیادی دارن. اما بعد از مدتی یکی از طرفین، بلخص آقایون، ترجیح میدن که نفرات دیگه ای رو هم در حقیقت تجربه بکنن و لذت رو از اشخاص دیگه هم ببرن و همین واسطه ممکنه اون خانم یا اون دختری که در رابطه باهاشون هست رو دیگه در نظر نگیرن، براشون اون جذابیت و حرارت روزهای اول رو نداشته باشه و اصطلاحاً بخوان به اون موضوع و اون رابطه خیانت بکنن. اما گاهی وقتا هستش که این موضوع برعکسه. از نظر خانم اون مرد دیگه جذابیتی نداره. چرا؟ چون ممکنه با زوایای پنهان شخصیتی اون آشنا شده باشه، اون اعلان خطرها و رد فلگ ها رو ازش دیده باشه و یا ممکنه بر اساس آن چیزی که نیاز داره میبینه اون مرد نمیتونه از پس نیازهاش بر بیاد، از چشمش بیفته. پس وقتی که ما راجع به سردی در رابطه صحبت میکنیم یک موضوع کاملا دو طرف است. ممکنه المانهای دیگه هم وجود داشته باشه که حالا راجع به اون هم صحبت خواهیم کرد. اما نکته‌ای که اینجا وجود داره این هستش که حالا برای به هر دلیلی یک رابطه سرد شده، چیکار باید بکنیم که اون گرما به اون رابطه دوباره برگرده؟ وقتی که یکی از طرفین به علت خاصی اون اتفاق و اون گرما و حرارت رو دیگه در این رابطه احساس نمیکنه. اگر متوجه شده باشید، با توجه به اینکه امروزه روابط آزاد در بین زوجین بسیار شایع شده و آدم‌ها مثل سابق تعهدی نسبت به همدیگه کمتر احساس میکنن، اون وقتی که اون حس تنوع طلبیشون سبب این میشه که پارتنر خودشون و همراه خودشون رو در نظر نگیرن و یا اصطلاحاً از چشمشون بیفته. خب گاهی وقتا خانم ها بعد از اینکه یک مدتی با اون شخص در ارتباط قرار میگیرن دیگه از اون شور و هیجان میفتن، کمتر به خودشون رسیدگی میکنن، شاید از نظر ظاهری دیگه خیلی اهمیتی به خودشون نمیدن و میگن ما این مرد رو به دست آوردیم
پس دیگه چه لزومی داره که هر روز برای اون جذابتر باشیم؟ و یا گاهی وقتا با عدم تمکین نسبت به روابطی که قرار براشون اتفاق بیفته، اون مرد رو محدود میکنن و باعث دوری و دلسردیش میشن. خب خیلی وقتا خانم ها بر اساس اون نوع تربیتی که در قدیم وجود داشته و اینکه فکر میکنن که اگر مثلا مرد رو تشنه نگه دارن اون بیشتر به سمتشون جذب میشه. اما این اتفاق در جامعه باز امروز چیزی نیستش که بتونه مرد رو در رابطه با شما نگه داره و یا نسبت به شما حریص کنه. اگر ببینه نسبت به اون حالت سردی دارید یا عدم تمکین دارید، با توجه میگم به شرایطی که وجود داره، بلافاصله برای رفع نیاز خودش شروع میکنه به ارتباط و روابط جدید. خب طبیعتاً پس این فرمول در جامعه امروز خیلی سازگار و به درد بخور نیست. چیزی که امروز هستش اینه که شما تا جایی که میتونید اون حس گرما رو بلخص در روابط عاطفیتون حفظ بکنید. احترام گذاشتن یکی از نکات بسیار مهم هستش که اگر حریم ها از بین بره، بی احترامی شکل بگیره و پرده دری بشه، طبیعتاً آدم ها نسبت به هم دیگه سرد میشن. ما قبل از اینکه به فکر درمان یک رابطه مشکل دار باشیم یا یک رابطه سرد شده، بهتره که عامل‌های پیشگیری رو رعایت بکنیم. چون اگر یک زن و مرد از همدیگه ببرن، خیلی سخته و با تلاش بسیار زیادی ممکنه اون رابطه دوباره به اون هیجان و یا اون گرمای سابقش برگرده. پس پیشگیری بهتر از درمانه. یادمون باشه که قبل از اینکه رابطمون به اون سردی کشیده بشه، اون احترام رو در رابطه به همدیگه بذاریم، نیازهای جسمی، جنسی و روحی و عاطفی همدیگه رو برآورده بکنیم، نذاریم که کار به جایی برسه که با هم غریبه بشیم. صحبت بکنید نسبت به اتفاقات روزمره، نسبت به آن چیزی که در تخیلتون میگذره، با همراه زندگیتون در میون بگذارید. در مورد کارهایی که میخواید انجام بدید حتما مشورت بکنید. نظر خواستن خیلی مهمه. وقتی که شما نظر یک نفر رو در رابطه‌ای که باش هستید راجع به کاری که میخواید انجام بدید بپرسید، احساس اهمیت رو به اون آدم القا میکنید. میگی تو برای من مهم هستی، اون نظر تو در کاری که میخوام انجام بدم از اهمیت بالایی برخورداره و اون احساس غرور رو در پارتنر شما به وجود میاره و احساس میکنه که اثر مؤثری در زندگی شما داره، نقش پررنگی داره و طبیعتا نظر شما براش مهم هست. خب وقتی که این احترامات و این کارهای ریز رو انجام بدید، همیشه اون ارتباط دائما در گفتگوه، در تکاپوه، در جنبشه. هیچ وقت ساکن نمیشه، راکد نمیشه که بخواد یواش یواش به یک مردابی تبدیل بشه تا تمام اون آرزوها و احساساتتون در اون مرداب فرو بره و از بین بره. پس باید همیشه این نکته رو توجه داشته باشیم که وقتی که ما به یک رابطه سرد میرسیم، درست کردنش بسیار بسیار سخته. حالا خیلی از آدم‌ها سعی میکنن از فاکتورهایی مثلا پول، مثل هزینه کردن، مثل توجهاتی که قبلا نکردن ولی امروز دارن به صورت اگزاجره و به صورت خیلی تابلوی انجام میدن، اون رابطه رو دوباره به قول معروف گرم کنن. پس طبیعتاً اگر اون رابطه برگرده و گرمایی درش به وجود بیاد، اثر محرکه‌ای درش وجود داشته که خود فرد عاملیت اون موضوع نیست. یعنی در حقیقت اون پولی که داره هزینه میکنه ویژگی برگشت اون آدم رو فراهم کرده. یا از نظر نوع روابط جنسی، وقتی که یک فاصله بینتون میفته و یا اون جذابیت‌های بصری برای شما کمرنگ میشه، اما این رو باید در نظر داشته باشید که همراه و شریک زندگی شما ممکنه در طی سالهایی که شما را همراهی میکنه دچار تغییرات فیزیکی بشه. ممکنه چاق بشه، ممکنه لاغر بشه، ممکنه یه مقدار چین و چروک روی صورتش بیفته. اما ما قرار نیستش که آدم‌ها رو فقط جسمشون ببینیم. آدم‌ها ارزش انسانیت دارن. اون قلب مهربونشون هستش که در وهله اول و تا آخر قراره با شما باشه.
پس طبیعتاً هرگز تصور نکنید که اگر یک زن زیباتر یا یک مرد خوش‌تیپ‌تر رو دیدید دیگه طرف مقابل زندگیتون از چشمتون بیفته، چون همیشه یک بهتری هم وجود داره. یعنی شما نمیتونید بگید که این آخرین نفر بهترین جهانه، من دیدم، خب طبیعتاً پارتنرم رو کنار میذارم میرم سراغ این و دیگه ایشون انتهاست. نه، یکی از اون زیباتر، یکی از اون جذابتر، از اون گرمتر هم وجود داره. خب پس ما میخوایم به صورت پلکانه این نردبان رو همچنان بالا بریم تا انتهاش نمیشه. ببینید تمام کاری که ما باید بکنیم قبل از اینکه هر مشکل و مسئله‌ای در رابطمون به وجود بیاد، باید این رو اول در خودمون حل بکنیم که هدفمون از شروع و یا ادامه دادن یک رابطه چیه، ما چه چیزهایی رو نیاز داریم و طرف مقابلمون چقدر میتونه پاسخگوی نیاز ما باشه. اگر ایشون در مقامی هستش که در شرایطی هستش که توان جنسیش یا توان فیزیکیش یا توان مالیش اونقدری نیستش که تمامی خواسته های شما رو برآورده کنه، اما انسان شریف و درستیه، انسان پاک و فداکاریه، انسان زحمتکشیه، خب خیلی وقتا میتونید با یک سری تکنیک ها نیازهای جنسی خودتون رو همراه با پارتنر زندگیتون مرتفع بکنید. نیازی نیستش که حتما همه یک کار رو طرف مقابل برای شما انجام بده. خودتون هم میتونید به خودتون کمک بکنید تا یک لذت دو طرفه رو علیرغم اینکه یک طرف از اون رابطه ممکنه دچار ناتوانی باشه. پس ببینید هر چیزی یه راهکاری داره. اگر سطح توقع بالایی دارید باید خودتون هم تلاش بکنید، خودتون هم همیارانه و همدلانه به اون شخص کمک بکنید تا به آرزوهاتون برسید. همیشه میگم یک چیز بالاتر و بزرگتری وجود داره، اما ما آدم‌هایی هستیم که نمیتونیم همه چیز رو در کنار هم داشته باشیم یا به هر چیزی که میخوایم در نهایت سقفش برسیم. باید از این چیزی که در اکنون زندگی ما هست لذت ببریم، شکرگزارش باشیم و سعی بکنیم که روابطمون رو در یک خط متعادل جلو ببریم که اگر درگیر فراز و فرودی شد طرف مقابلمون هم این احساس رو داشته باشه که در تمامی شرایط تو در کنارش هستی. پس قبل از اینکه ما بخوایم به فکر درمان یک رابطه سرد باشیم باید حتما کارهایی رو انجام بدیم تا رابطمون به سمت اون سردی حرکت نکنه. اما اگر واقعا در یک رابطه هستید که هر چقدر تلاش میکنید که اون گرما و اون ارتباط و اون شور و هیجان و عشق رو دوباره با اون آدم تجربه بکنید و برگردونید به حالت اول، اما میبینید که مؤثر نیست، اون آدم دیگه سودای زندگی دیگری در سرش هست، گاهی وقتا شخصیت خودتون رو بیشتر از اینی که هست خورد نکنید. برای عزت نفس خودتون ارزش قائل باشید، چون ممکنه که با توجه به اون نیازی که طرف مقابل در شما میفهمه و احساس میکنه فقط بخواد ازتون سوء استفاده بکنه برای اینکه یک روز دیگه شما رو در زندگی خودش داشته باشه. یعنی شروع میکنه به گذاشتن شرایطی که شما به خاطر اینکه این آدم رو حفظ بکنید در کنارتون مجبورید همه رو گردن بگیرید، تمکین بکنید و متاسفانه گاهی وقتا آسیب‌های خیلی زیادی رو به همراه داره. امیدوار هستم که پاسخ این دوست عزیزم و خیلی از دوستان دیگر رو به درستی داده باشم. اگر سوالی داشته باشین در قسمت کامنت ها خوشحال میشم که نظراتتون رو ببینم و پاسخگوی اون باشم. اگر هم نیاز به مشاوره بیشتر داشتید آیدی تلگرام من در پایین همه ویدیوها وجود داره و دوست دارم که اونجا هم پاسخگوی شما باشم. از اینکه ما رو همچنان همراهی میکنید و دلگرمی ما هستید از شما سپاسگزار هستم. شاد و پاینده و پیروز باشید.